چطورید بچه‌ها؟ درود بر شما. اومدم راجع به نوشته کوتاه کمدی آف ارورز شکسپیر صحبت کنم. چیزی که خیلی بیشتر از یک کمدی میره و تو استایل فارس نیست، مثل داستان اصلی که شکسپیر از خود اون الهام گرفته به اسم منایکمی، اگه اشتباه نکنم، از پلوتوس، که امیدوارم پرونانس چیزایی که میگم خیلی خطا نزنم، بر همین اسمشون رو صفحه مینویسم. و حالا جدای از اون، در هر دو داستان ما با یک کمدی طرفیم در رابطه با فهم اشتباه از هویت که یک سری کاراکتر رو تو خودش جا میده و داستانی رو روایت میکنه تا به اون نقطه مد نظرش برسه. و من به خصوص میخوام راجع به نوشته شکسپیر صحبت کنم و زیاد سمت مقایسه و این چیزا نمیرم، به خصوص که نوشته پلوتوس رو نخوندم و به خصوص در اصل که من کلا خارج از فضای کتاب چیزی راجع به شکسپیر و این چیزا هم نخوندم. اگه ظرافتی حتی بین انتخاب اسمها و تفاوتی که توی نامگذاری ها هست، شهرها، لوکیشن ها، یا حتی اهمیت بازه زمانی روایت و این چیزا کلا هست، نمیدونم متاسفانه. و ترجیح همینه که مثلا این ویدیو رو رکورد کنم بعد برم سراغ این اطلاعات. من یه دلیل داشتم که سراغ این کتاب رفتم. یه ویدیو درست کردم در رابطه با کمدی غیر عمد، unintentional کمدی توی ویدیو گیم و جواهر بودن این کمدی که نمیشه به عمد درست کرد، نمیشه به راحتی به دستش آورد. یعنی حتی اگر بخوای به عمد طراحی کنی هم یه سری مکانیک باید بتونی بذاری که باز اون کمدی غیر عمده تو بازی حالا شانس بیاره که درست بشه. کلا تعریف کمدی، اصلا اینکه چطور تو چارچوب ویدیو گیم کار میکنه، که حالا ویدیو درست شده برای چنل من نبود ولی یکی بر خودم احتمالاً درست کنم. و ویدیو رو خیلی وقت مثلا درست کردم، تمام شده رفته، ولی در لابلای درست کردن اون ویدیو یکم سرچ کردم ببینم چقدر میتونم بیشتر درک کنم قضیه رو. کلا راجع به هر چیزی که صحبت میکنم اینجوریه که من یک پیش زمینه‌ای دارم، یه صحبتی دارم، ولی خب بازم میخوام بیشتر بدونم. بعد ویدیو رو درست کردم ولی بازم بعدش سرچ ممکنه بکنم، شاید اصلا موجب به درست کردن یه ویدیو دیگه بشه یا تجربه یک چیز دیگه. که دقیقا همین قضیه من هول داد به این سمت این کتاب کمدی آف ارورز که خب تونستم بخونمش و عجب روایتی و عجب خطایی. یه کج یا بدفهمی به کمک خطای انسانی و واکنش‌های متفاوت به نسبت چیزی که به نظر میتونست خیلی راحت‌تر حل بشه. تجربه به صورت خلاصه عالی بود. اینطور نشد که مثلا قهقهه بزنم، ولی از یک جا به بعد فقط لبخند به صورتم بود، حتی اگه به نسبت اون کمدیه نبود، چه نسبت به نوشته باشه چه روایت و مسائل مختلفی که طرح میشه. هرچند که اون کمدی هم باز جذاب بود و خیلی دنبال کردنی بود. یه داستانی که در نگاه اول به نظر ساده میاد ولی خیلی خوب میشه توش عمق گرفت. به شکل‌های مختلفی راجع به این خطای انسانی، کلا اهمیت هیومن ارور و کمدیش این چیزا صحبت کرده بودم، ولی قطعا نمیتونستم از همه زوایا بهش نگاه کنم. حالا این بار هم تونستم از یک دید دیگه به قضیه نگاه کنم و روی موضوع دست بذارم و یه داستان شیرینم براش دارم که بتونم مثلا با شما به اشتراک بذارم. داستانی که این بار اون خطا رو با هویت قاطی میکنه، یعنی کج فهمی یا اون کمدی که اون خطایی میتونه داشته باشه نسبت به هویت یک نفر دیگه. هرچند بازم دوباره یه داستانیه که ترجیح میدم خودتون بخونید، قرار نیست همه چی رو بگم و اگه کتاب رو میخواید بخونید این ویدیو تجربتون رو شاید حتی خراب کنه و یه مسیر ذهنی بده بهتون که شما میتونستید برداشت دیگه‌ای داشته باشید. چون من نمیخوام موجب به این قضیه بشم، حداقل سعی میکنم این اخطاره رو بدم، مخصوصا که خیلی راحته برای خوندن، اصلا جزو داستانای کوتاهشه و بعد شروع کردن اصلا خودم نمیتونستم دست از سرش بردارم. در بیشترین حالت هم 2 ساعت بیشتر طول نمیکشه. کلا از اون کتاباست که چندین بار سراغش میرید و به شکل‌های مختلفی نگاه میکنید. پس به خاطر همینم که شده احتمالاً اگه دوست داشته باشید میتونید ویدیو رو کامل تا تهش نگاه کنید بعد سراغ کتاب برید، چون در نهایت میتونید یه تجربه دیگه داشته باشید و خودم هم احتمالاً چند بار دیگه سراغش برم. هرچند فعلا ترجیح میدم دست نوشته های دیگه از شکسپیر رو بخونم، با قلم و یک سری چیزای دیگهش بیشتر آشنا بشم تا بتونم با دقت بیشتری یا چرایی استفاده از هر کلمه و شکل جمله بندی و اینا رو بیشتر بفهمم و توجه کنم به این حرفا. اینو فکر کنم گفتم که استایل فارس داره ولی فارس نیست، یه چیز دم دستی و سطحی نیستش که یه چیزی بگه و رد بشه بره. وسط اون کمدیک بودن اینطوریه که بله یک نفر مثلا به خاطر یه تراژدی خانواده‌اش اصلا پاچیده، حالا به دنبال پیدا کردن عشق یا هر آنچه که هست و توی اون داستان روایت میشه به این سرزمین اومده و حالا به خاطر ملیتش یا هر شرایطی که بازم هست باید اعدام بشه، یا اصلا یه چیزی مثل ازدواج و رابطه رو اکسپلور میکنه. ایده هایی مثل همین خطای انسانی، طنز، حماقت، عشق و سرویس دادن، سیاست و اینکه چی رابطه رو رابطه میکنه، باید چیکار کنید، چطور یک سری کارها رو انجام میدی وقتی حتی هویت خودت رو متوجه نمیشی.
که خب سنگینی داستان اگه یکی بخواد سری بهتون بگه رو همون هویت سوار میشه، ولی خب این چیزا رو خودش داره. من خیلی لذت میبرم از اینکه وقتی یه داستان کوتاه اینقدر چیز میتونه تو خودش جا بده و اصلا بحث این که چقدر چیز میتونی ازش یاد بگیری این حرفا نیست. مهم اینه که داستان جذابی داره، داستان فانیه، راحت میتونی دنبالش کنی. حالا یا میتونی بذاری کنار بری مثلا یه شکل دیگه اون موضوع رو اکسپلور کنی، از طریق همین اثر این کارو بکنی. آیا پیدا کردن نیمه کامل ما که همیشه هم دنبالش هستیم ما رو کامل میکنه یا در راستای اون خودمون هم گم میشیم؟ سوالای مختلفی میتونه کرد. ولی هنوز نیازه بگم که یا ایدیا بیشتر نبود که از اول بیشتر جذب شده بودم و بعد خوندن کتاب هم سعی کردم اون ایدیا رو فراموش نکنم. تو پرانتز نیازه بگم خارج از متن که به نظرم اینجا جاش میاد، یه چیزی که بعضی موقع به بچه‌ها پیشنهاد میدم اینه که تایتل یه کتاب یا ویدیو رو ببین و سعی کن بدون دیدنش کل کانتنتش رو حدس بزنی و راجبش بنویس اون چیزی که تو ذهنت اومده. بعد که سراغ محتوای اصلی رفتی و دیدی چقدر فرق میکنه، حالا کنار هم بذار ببین اصلا چرا اینطوری فکر کردی. اگه کلا اشتباه فکر می‌کردی نسبت به یک حقیقت ابجکتیو یا اصلا این چیزی که به ذهن تو رسیده چقدر با این محتوایی که دیدی فرق میکنه، حالا چطور میتونی از توش چی در بیاری. برای من یک سری جاها به عنوان محتوا ساز این قضیه کمک میکرد، ولی از یه جا بعد دیدم که نه، به عنوان مخاطب هم این قضیه خیلی فانه و خیلی واسه کمک میکنه و چیز جدیدی شاید مثلا میشه توش دید. و برای همین میگم که دوست دارم شما هم اگه خوندید جدا از این که خیلی فاصله میگیره از اون چیزی که میخوام و اون ویدیویی که گفتم درست کردم و برای همین اصلا بهش اشاره کردم، کمدی توی ویدیو گیم این حرفا، سعی کنید اصلا خودتون به شکل‌های مختلفی روی میدیوم های مختلف بذارید، نه فقط ویدیو گیم. اوکی من مثلا گذاشتم اون اینترنشنال کمدی رو توی گیم چطور فرم میگیره، چطور دیفاینس اف دفینیشن میشه و این حرفا. مثلا شما هم رو چیزهای مختلف بذارید و به شکل مختلفی بهش نگاه کنید و اگه مثلا چیز جالبی تو ذهنتون بود یا یه سمت خیلی باحالی رفت که آدم فکرشو نمیکنه، نمیخوام بگم جالبه، جذابه، ممکنه اون کلیک اول مغز نباشه، توی کامنت بگید بهم. حالا جدای از این حرفا واقعا سر چه چیزی سراغش رفتم و به چه چیزی رسیدم. یعنی ما توی این داستان بخوام یه مقدار بیشتر باز کنم، ما دو تا کاراکتر دوقلو داریم، من میگم 1 و 2 که اینا از هم جدا شدن. این آقای یک کشورهای مختلف رو داره میگرده به دنبال و دو یک جا ساکنه. بالاخره اینا میرسن به یک شهر ولی به سادگی به هم نمیرسن و زندگیشون به تداخل میخوره، به خاطر اینکه یک یهو انگار جای زندگی 2 رو میگیره و 2 جای زندگی 1 رو میگیره. تو شرایط مختلف مردم اینا رو قاطی میکنن، حتی خودشون همدیگه رو گم میکنن به نسبت شناختی که از هم دارن اون مردم یا شناختی که کاراکتر 1 و 2 از خودشون دارن. تفاوت کاراکتریزیشن اینا باعث میشه که اون سلف پرزرویشن و اون هویت و این چیزا زیر سوال بره. مثلا فرض کنید من برم یه شهر دیگه و با یکی دیگه من اشتباه بگیرم، حالا کسی که نمیشناسم بگه زن منه و همه شهر جور دیگه با هم برخورد کنن و من تصویری که از خودم دارم رو حتی بهش مطمئن نباشم و حتی حالا به صورت شانسی و کمدی وقتی نوکرم هم دوقلو داشته و اینا هم قاطی شدن و اینا هم دارن گیج میزنن، یهو بهم بگه که I am transformed master I'm not I. من اینطور جواب بدم که I think thou art in mind and so am I و خودم رو گم کنم، به خاطر اینکه همه من رو زیر سوال میبرن و حتی خودم نمیتونم اون هویت خودم رو پیدا کنم. اما دوقلوی من که الان گیج زده به خاطر شرایط حداقل نسبت به تصویر خودش اینطوری نیست و کسی چیزی میگه جوری جواب میده که خودش رو میشناسه. Know thyself. و اجازه به هیچ کسی نمیده که حتی اگه میخوان شکنجش بدن اون تصویر و هویت خودش رو تغییر بده یا زیر سوال ببره. و اصلا داستانی جذابه. اصلا من کاری به این ندارم که بحث هویت، بحث کمدی آف ارورز، اون طنز غیر عمد آدماست و اینکه مثلا چه شکلی دارن واکنش میدن، چقدر احمقانه و ساده به نظر میرسه، چقدر ساده اینطوری شد و چقدر بامزه است. داستانه همینطوریش داستان جذابه. یعنی میگم مثلا تو تمرین فکر کن کتاب داستانی هم داری میخونی، اصلا اسمو ولش کن که شکسپیر دیگه، همینجوری بخونی باز داستان جذابه. و خوشحالم که این جواهر رو خوندم و یه استارت عالی بود برای خود من تو 2025. حالا به جز مارول رایوالز که همینطوری دارم میرم روی یه ریتمی، ولی استارت نیست، اونقدر مهم نیست. مهم این نیست که مثلا کی بخونید، اولی باشه دومی باشه، مهم اینه که بخونید. ترجیح همینه که دیگه بیشتر از این نگم. یعنی مثلا در حد همون خلاصه همون 2 تا برادر دوقلو هویت‌ها چیز میشه و توی شرایط اینا گم میشن و راجع به یک سری مثلا موضوع داره صحبت میکنه. من مسیرم چی بود، ترجمه‌ام چی بود، همین. من سعی کردم از خیلی صحبت‌ها بزنم، نه بخاطر اینکه مثلا کات کنم، بخاطر اینکه اون شروع به گاشینگ کردن یا تعریف و تمجید
چی هم گاشین که حسشو بهتر میرسه اونجوری نکنم، چون موقع میزد به کلم کتابو بیارم راجع به تیکه‌های مختلف هی صحبت کنم. خودتون بشینید بخونید متوجه حرف من میشید که چی میگم. یعنی شما یهو میتونی به خودت خط بدی، مسیر بدی در رابطه مثلا با تاثیر دین و سیاست و شکل حکومت فقط صحبت کنی به خاطر یک خطی که مثلا توی اون داستان کوتاه بوده و عمقی که مثلا فلانجا میشه تو اون روابط انسانی و شکل مغز و چه بدونم چیزای این شکلی میشه گرفت. یه سری جا اصلا تو خب آدم میمونه چی بگه، یعنی خارج از اون. الان مثلا خب واقعا هم خب طرف شکسپیر دیگه، اسم میکنم خیلی یه جوریه بگم آره خیلی قلم خوبی داره، مثلا من خیلی خوندم اینجوری هم که عجب حسی داره، مثلا ادبیات کلاسیک نه بابا عجب حسی نمیشه. ولی آره حس میکنم تا همین حد بگم تونستم ویدیو رو توی یک حالت بالانسی در بیارم که اکثر کارهایی که میخوام انجام داده باشم هم صحبت کرده باشم، هم بگم چیه، هم چند تا دوباره باز ویلن ساگاتوری سر تیتر مختلف بدم که راجع به این راجع به این راجع به این. حتی اگه رفتید کتابو خوندید راجع به اینتنشنال کمدی توی ویدیو گیم یادتون نره سراغ اونم برید. ولی آره بخونید و دوست داشتید دیسکورد تلگرام یا تو کامنت های همین ویدیو بیاید راجع باش با هم صحبت کنیم. آقا من از آینده اومدم و یه پرانتز دیگه باز کنم، چون دیدم تو ویدیو نگفتم ترجیح دادم بگم. من به خاطر اینکه اینطوری بودم که اصلا ولی میترسیدم چون بودم که ادبیات کلاسیک شکسپیر اونم شکلی که زبان کار میکنه یارو واسه خودش زبان ابداع کرده ولمون کن بابا، حالا شکسپیر نمیگم کلی دارم اینطوری بودم که اوکی بذار من یه نسخه انگلیسی داشته باشم نسخه فارسی، هم انگلیسی خوندم هم فارسی خوندم و جفتش اوکی بود. هر کدوم خودتون دوست دارید سراغش برید، ولی پیشنهادم اینه که دقیقاً به نظرم شما هم چیز کنید، هم انگلیسی هم فارسی بخونید. در نهایت امیدوارم ویدیو اونطوری که میخوام در اومده باشه، چون سر چیزای کوتاه مثلا مانگای وان شات، مانگایی که چه 10 صفحه تا 50 صفحه است تو یه رو میتونی بخونی بره، یا مثلا همچین کتابی تو یک ساعت میشه خون رفت. حالا عمقم داره ولی خب داستان کوتاه اونقدر چیز عجیب غریبی نیست، یه مقدار سخته کلا مثل همیشه صحبت کردن که سخته، یه سری خیلی سخت تره. همین هرچی از کامنت کنید. دمتون گرم و شب و روزگار خوش.